تیتر اول امشب: ایران اشتباهی بزرگ کرده و میدانیم که به شیوه خودمان چه درسی به ایران بدهیم. واکنش نفتالی بنت نخست وزیر اسرائیل به حمله به نفتکش این کشور در دریای عمان. آیا اینترنت ماهواره‌ای استارلینک میتواند مقابل سانسور و محدودیت‌های حکومتی ناجی کاربران ایرانی شود؟ آخرین جلسه دولت 12 روحانی گفته میتوانستیم تحریم‌ها رو برداریم اما نگذاشتند. ظریف گفته متحدی در روابط بین‌الملل نداریم. و نگرانی‌های آمریکا از رصد تأسیسات موشک‌های هسته‌ای جدید چین. آیا جنگ سردی جدید در راه است؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. نفتالی بنت نخست وزیر اسرائیل به حمله به کشتی اسرائیلی در دریای عمان واکنش نشون داده و از جامعه جهانی خواسته تا به ایران به گفته او بفهمونند که مرتکب اشتباه بزرگی شده. بنت در ادامه گفته اسرائیل میتونه این پیام رو از راههایی هم که خودش در اختیار داره به ایران بفهمونه. حمله 2 روز پیش به کشتی مرسر استریت منجر به کشته شدن 2 تن از خدمه این کشتی شده. من تازه شنیدم که ایران به شکل بزدلانه‌ای سعی میکنه از مسئولیت خودش در قبال این حادثه شونه خالی کنه. ایرانی‌ها دارن انکار میکنن. خب من صراحتاً میگم این ایرانه که حمله به کشتی رو انجام داده. رفتارهای قلدر معابانه ایران نه تنها برای اسرائیل خطرناکه بلکه به منافع و مصالح جهانی، آزادی تردد دریایی و تجارت بین‌المللی هم آسیب میزنه. شواهد و اطلاعات موجوده و ما انتظار داریم جامعه جهانی به رژیم ایران تفهیم کنه که یک اشتباه بزرگ رو مرتکب شده. در هر صورت ما راه خودمون رو هم برای انتقال این پیام به ایران داریم. به نظر میاد حرفای بنت اشاره‌ای باشه به صحبت‌های امروز سعید خطیبزاده سخنگوی وزارت خارجه ایران که دخالت جمهوری اسلامی در حمله به کشتی شرکت زودیاک رو تکذیب کرده. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه بریم سراغ همکارم اشکان صفایی در اورشلیم با تازه ترین‌ها. اشکان. بله خب حرفای نفتالی بنت رو شنیدیم. همونطوری که خودت هم گفتی فرداد، آره این صحبت‌ها در واقع واکنشی بود به حرفای خطیبزاده. دقایقی بعد از حرفای خطیبزاده در آغاز نشست هیئت دولت این صحبت‌ها رو مطرح کرد. رسانه‌های اسرائیل هم دیشب و امروز در واقع از همون روز جمعه به این موضوع پرداختند. روزنامه هارتز در یک تحلیلی که امروز آموس هارئل برای این روزنامه نوشته که اگر که این تنش‌ها بین ایران و اسرائیل ادامه پیدا بکنه ممکن هست که اسرائیل در واقع به واکنش بسیار شدید اسرائیل منجر بشه. از اون طرف ما در روزهای اخیر رسانه‌های اسرائیل رو داشتیم که گفته بودند که در واقع اسرائیل به گونه مناسب صهیونیستی به قول یکی از مقامات اسرائیلی که اسمش برده نشد به این موضوع پاسخ خواهد داد. رادیوی ملی اسرائیل امروز تحلیلی در این زمینه منتشر کرده و گفته که احتمالاً این واکنش مناسبی که این مقام در واقع به او اشاره کرده این هست که اسرائیل خواهد کوشید از طرق دیپلماتیک، حالا که در واقع این موضوع رو هم در دست داره، فشار بیاره به دولت‌های غربی و به قدرت‌های جهانی که در مذاکرات برجام به ایران فشار بیارن و موضوع دخالت‌ها و اقدامات منطقه‌ای ایران رو هم در واقع به اون اشاره بکنن و از اون طرف هم در واقع به شورای امنیت فشار بیارن، هرچند که گزینه نظامی هم به گفته رادیوی ارتش اسرائیل در واقع بررسی شده. اشکان صفایی در اورشلیم، ممنونم از تو. منشه امیر سردبیر رادیو پیام اسرائیل هم از اورشلیم به ما پیوسته. آقای امیر، با توجه به شناختی که شما از سیاست‌های دولت‌های گذشته اسرائیلی دارید و الان دولت جدید، گمان می‌کنید که آیا راهکار جامعه جهانی رو دنبال می‌کنن، احتمالاً به شورای امنیت ببرن، یا یک سوی خودشون اقدام می‌کنن مثل اقداماتی که بارها دست کم اتهامش متوجه اسرائیل بود و هیچ وقت خب تایید رسمی نمی‌کنن؟ بله، من تصور می‌کنم که این یک مورد دیپلماتیک بسیار خوبی هست برای اسرائیل که بتونه در صحنه بین المللی و شاید در شورای امنیت حکومت ایران رو زیر فشار بگذاره. سخن از یک کشتی هست که مال ژاپن و خدمش اسرائیلی نبودن، کالایی که می‌برده اسرائیلی نبوده
بندری که حرکت کرده اسرائیلی نبوده، به بندری که میخواسته برسه اسرائیلی نبوده. فقط یه نفر اسرائیلی مقادیری از سهام این کشتی رو داره. یعنی آنچه که اتفاق افتاده جنبه بین المللی داره و فقط به اسرائیل مربوط نمیشه و این کیس خوبی است که به دنیا نشان داده بشه و به ویژه به آقای بایدن که ببینید شما میخواهید از راه دیپلماسی با حکومت ایران کنار بیایید، ولی میبینید که حکومت ایران مانند دزدان دریایی رفتار میکنه، اونم دزد دریایی مدرن که 2 تا پهپاد میفرسته. مسلما این آنچه که رخ داد توسط دزدان دریایی نبوده، توسط حکومتی بوده، اون حکومت ایران بوده و اینکه ایران آمده مأموریتی رو از جانب حزب الله لبنان انجام داده، به نظر من نه. تصور من این است که چون اوضاع در ایران بسیار بسیار بحرانی است، حکومت با ایجاد یک بحران بین المللی میخواسته است که توجه ملت ایران و جهان رو از آنچه که در داخل ایران میگذره منحرف بکنه. البته جمهوری اسلامی که این رو تکذیب میکنه و در عین حال هم خودش اتهامات مشابهی رو متوجه اسرائیل میکنه، از جمله اینکه کشتی ایرانی رو در نزدیکی سواحل سوریه اقدام مشابه اسرائیل علیهش انجام داده. و این همیشه حکومت ایران تکذیب کرده و تکذیب میکنه و حتی ادعا میکنه که در سوریه هیچ گونه سربازی یا سپاهی نداره. این شیوه حکومت ایرانه که همیشه سعی میکنه به شیوه های غیر مستقیم و توسط عوامل وابسته به خودش اقدام بکنه. ممنونم از شما. منشه امیر، سردبیر رادیو پیام اسرائیل از اورشلیم با ما. خب این روزها بحث مربوط به محدودسازی اینترنت در ایران حسابی داغ. مخالفای زیادی هم با طرح محدودسازی اینترنت و پیام‌رسان‌ها بودن. عباس مرادی، یکی از طراحان طرح صیانت از فضای مجازی، در یک مصاحبه تلویزیونی گفته هدف طرح صیانت ایجاد پلتفرمی تا زمینه مهاجرت کاربر ایرانی به نمونه داخلی فراهم بشه و قراره که اینستاگرام پلاس رو راه اندازی کنیم و قطعاً محدودیت‌های پهنای باند برای اینستاگرام اعمال میشه. من قرار نیست چیزی رو فیلتر بکنم، قطعا محدودیت‌های ایجاد میکنم. من پهنای باندم رو مثل سابق آزادانه در اختیار اینستاگرام قرار نمیدم. میگم شهروندان من 90% به تو اعتماد کردن. اگر قبلا 100% بود و تو 1.2 ترابیت پر سکند پهنای باندت بود، الان شده 1 ترابیت پر سکند. من دیگه اجازه نمیدم تو از 1 ترابیت تا 1.2 ترابیت بازی بکنی. مناظره در شبکه دوم صدا و سیمای جمهوری اسلامی هم صورت گرفته و کارشناس برنامه گفته شرکت‌های غربی دفتری در ایران افتتاح نمی‌کنند. ببینید تو بحث محدودیت، حالا توی بحث پلتفرم ها ما میگیم یه فرصت، توی طرح اومده یه فرصت 4 ماهه که اینها بیان خودشون رو معرفی کنن، دفاترشون رو ایجاد کنن توی ایران، که من میگم همیشه اتفاقی نمیفته. یه سوال، اینها نمیان دفاترشون رو ایجاد اگر قرار بود این کارو بکنن تلگرام این کارو کرده بود. نه ببینید ما میگیم که شما دارید بازار ما رو استفاده میکنید، نفع مالی دارین. آقا ما شرکت‌های بزرگتری داشتیم توی ایران نفع مالی داشتن، به خاطر تحریم ها رفتن. اصلا شرکت های پیام رسانی اصلی که شرکت های امریکایی هستن، از نظر ما مشمول قوانین اولیه تحریم های امریکایی هستن که اصلا این فرصت براشون مهیا نیست. من یه سوال بپرسم آقای جعفری. همزمان با این نگرانی‌ها از محدود شدن اینترنت در ایران، بعضی کاربران امیدوارن شاید اینترنت پرسرعت و نامحدود ماهواره‌ای استارلینک ناجیشون بشه. اما این ماجرای اینترنت ماهواره‌ای استارلینک چیه و واقعا شدنیه یا فعلا در حد شایعه و آرزوست؟ اول ببینیم استارلینک دقیقاً چیه. اینترنت ماهواره‌ای پدیده جدیدی نیست و الان هم خدمات اینترنت ماهواره‌ای وجود داره. اما فرق استارلینک با شبکه‌های اینترنت ماهواره‌ای دیگه اینه که مختص منطقه جغرافیایی خاصی نیست. از ویژگی‌های منحصر به فرد دیگش تأخیر کمتر در سرعت و سرعت بیشتره. تعداد زیاد ماهواره‌های استارلینک هم باعث میشه که از کاربران بیشتری پشتیبانی کنه. تا پیش از این ماهواره‌ها در مدار زمین ثابت یا ژئو قرار می‌گرفتن. این مدار در ارتفاع بیش از 35000 کیلومتری و دقیقاً بالای خط استوا قرار داره. سرعت گردش ماهواره روی این مدار با سرعت گردش زمین یکیه. به همین دلیله که برای مثال دیش‌های ماهواره‌های تلویزیونی به صورت ثابت نصب میشن. اما فاصله ماهواره‌های استارلینک خیلی کمتر از ماهواره‌های معمولیه و حدود 550 کیلومتری سطح زمین قرار گرفتن. به همین دلیل تأخیر در سرعت سرویس اونها کمتره. تأخیر به سرعت انتقال داده گفته میشه. اینترنت‌های ماهواره‌ای قبل از استارلینک مثل شرکت هیوزنت و ویاست بین 500 تا 600 میلی ثانیه تأخیر دارن.
در نسخه بتا یا آزمایشی فعلی استارلینک سرعت دانلود کاربران از 50 تا 150 و در مواردی حتی بیش از 200 مگابیت در ثانیه بوده. در مقایسه با اینترنت ماهواره‌ای ویاست که 100 مگابیت در ثانیه فقط سرعت داشته رقم خوبیه. ایلان ماسک خبر داده که تا پایان سال سرعت رو 2 برابر میکنه. همچنین قراره که میزان تأخیر تا 20 میلی ثانیه هم کاهش پیدا کنه. تفاوت دیگه استارلینک در تعداد ماهواره‌های موجود در مداره. اسپیس اکس که تا الان بیش از 1000 ماهواره رو به مدار پرتاب کرده، قصد داره تا 6 سال دیگه تعداد ماهواره‌ها رو به 42000 عدد برسونه. ماهواره‌ها با موشک فالکون 9 اسپیس اکس به فضا پرتاب میشن و در هر پرتاب حدود 60 ماهواره که هر کدوم 227 کیلوگرم وزن دارن در مدار رها میشن. استارلینک در چند ماه گذشته بالای 10,000 کاربر داشته. فعلا 6 کشور جهان از جمله نواحی شمالی آمریکا، جنوب کانادا و به تازگی اینجا در بریتانیا مردم میتونن از خدمات این نوع اینترنت استفاده کنن. هرچه به تعداد ماهواره‌های استارلینک اضافه بشه، پوشش جهانی اون هم بیشتر میشه، ولی در حال حاضر اصلا پوششی در ایران نداره. پس حتی اگر گیرندش رو هم داشته باشید، باهاش برنامه‌های شبخیز رو هم نمیتونید بگیرید، چه برسه به اینترنت پرسرعت. برآورد شده که ساخت و پرتاب ماهواره‌های استارلینک حداقل 10 میلیارد دلار هزینه داشته. از طرفی هم پیش بینی میشه که این پروژه سالانه 30 میلیارد دلار درآمد داشته باشه. فعلا هزینه اشتراک نسخه بتا یا آزمایشی این اینترنت $99 در ماه و دستگاه مورد نیازش هم تقریبا $500 قیمت داره. با این هزینه بعیده که ایلان ماسک یا حتی دولت آمریکا بخوان مادرخرج اینترنت ایرانی ها بشن. فناوری استارلینک هیجان انگیزه، ولی دست کم فعلا راه حلی برای کاربران ایرانی نیست. محمود تجلیمر، کارشناس مخابرات و اینترنت از شهر کلن در آلمان با ماست. آقای تجلیمر، در گزارش مختصر گفتیم که فعلا راه حلی نیست، اما در طولانی مدت ایرانی ها میتونن به استارلینک یا پروژه های مشابه چشم بدوزن و امیدوار باشن که بتونن سانسور و محدودیت های حکومتی رو رد بکنن. بله میتونن. ببینید با این سرعتی که این الان شروع کردن ماهواره رو به فضا میفرستن، شاید واقعا در طی سال آینده میلادی بتونن کاربران ایرانی هم دسترسی پیدا بکنن. ببینید از نظر فنی دسترسیش ساده است. مسئله که اینجا هنوز مشخص نیست این استش که مسائل حقوقی و قراردادی و سرویس به مشتریان چجوری حل خواهد شد. به هر حال این شرکت‌ها نمیتونن در ایران دفتر داشته باشن. حکومت اسلامی هم به هر حال تلاش خواهد کرد که مزاحمت‌ها ایجاد بکنه و الان به نظر من اینها دارن فکر می‌کنن که چجوری بتونن این ماهواره‌ها رو به هر حال باعث مزاحمت بشن، پارازیت بفرستن. به نظر من دارن رو این چیزها فکر می‌کنن و این صحبت‌هایی هم که می‌کنن بیشتر تو این زمینه هاست، ولی حتی این هم به نظر من نخواهد توانست و اونها نمیتونن مزاحمت خاصی ایجاد بکنن. ببینید برای ماهواره تلویزیونی هم اشاره کردید، چون ماهواره جو استیشنر هستن، اینها با پارازیت‌های افقی ابتدا حتی با پارازیت فرستادن روی خود ماهواره مزاحمت ایجاد می‌کردن، ولی برای این ماهواره‌های در واقع استارلینک و اسپیس ایکس نمیشه این کار رو کرد. اینها بشقاب‌های خیلی کوچکی دارن، بعداً به راحتی خودشون اتوماتیک جایگاهشون تغییر میدن. ماهواره‌ای که سیگنالش قوی‌تر باشه به اون سمت میرن، نمیشه برای اینا مزاحمت ایجاد کرد. من فکر کنم حکومت اسلامی الان دچار یک مشکل بسیار جدی است که چجوری بخواد جلوی. ولی در مقایسه با آنتن‌های ماهواره تلویزیونی که گیرنده سیگنالی ارسال نمی‌کنه، در این مورد خاص شما باید سیگنال ارسال بکنید و این آیا برای دولت‌های اقتدارگرای مثل جمهوری اسلامی این امکان رو فراهم نمی‌کنه تا ببینه که این سیگنال از کجا داره میاد و بره مثلا اون بشقاب رو مصادره کنه؟ بله خیلی خیلی محدود. ببینید همین الان هم در ایران بانک‌ها از سرویس‌های ماهواره استفاده می‌کنن. بشقاب‌های بسیار بزرگی هم دارن، قابل رؤیت هم هست، ولی بشقاب‌هایی که اینها می‌خوان ارائه بدن این آنتن کوچکی هستن، اینها رو میشه مخفی کرد و به این آسونی‌ها هم نیست. یعنی باید این سیگنالی که آنتن میفرسته به ماهواره باید جوری پخش باشه، یعنی به یک پهنای خاص فرستاده بشه که بشه اینو کشفش کرد. خب این به این صورت نیست. نه، به این آسونی‌ها نمیتونن. در سر خواهد داشت براشون. اینطور نیست که به راحتی بتونن پیدا بکنن. از نظر تکنیکی میشه این کارو کرد، ولی اون زیر ساختاری که باید برای کشف کردن این آنتن‌ها اینا به کار بیاندازن، زیر ساختار بسیار پیچیده خواهد بود. باید دید چه جوری میخوان این کارو بکنن. ممنونم از شما. محمود تجلیمر، کارشناس مخابرات و اینترنت از شهر کلن در آلمان با ما. در ایران نسبت به وقوع فاجعه کرونایی در برخی مناطق هشدار داده شده و وزارت بهداشت درباره تکمیل ظرفیت بیمارستان‌ها ابراز نگرانی کرده. فقط در 24 ساعت گذشته
گذشته 366 بیمار جانشون رو به دلیل ابتلا به کرونا از دست دادن، یعنی هر 4 دقیقه یک نفر. و به گزارش سازمان ثبت احوال آمار مرگ و میر در ایران به نسبت دوران قبل از کرونا رشد 60% داشته. این در حالیه که کارشناسان میگن هنوز تا رسیدن به قله پیک 5 فاصله زیادی باقی مونده. بهشت زهرا فاجعه است. باورتون نمیشه. باید ببینید، باید بیاین ببینید که چه اتفاقی در این مملکت داره میفته. ببینید چقدر مردم دارن کشته میشن، چقدر دارن میمیرن. لحظه، ثانیه به ثانیه آدم میاد و در واقع جسد میاد آدم میشه. صحبت‌های رضا فیاضی بازیگر رو شنیدیم در مراسم خاکسپاری برادرزادش در بهشت زهرا. دکتر مازیار اشرفیان بناب از ساندرلند با ماست. آقای اشرفیان بناب، همه آنچه که از ایران داریم میشنویم یک تصویر خوفناکی رو داره به ما میده، در حالی که بسیاری از کشورهای دیگه آرام آرام دارن به زندگی عادی برمیگردن. انگار در ایران وضع داره بدتر از حتی همون اوایل کرونا میشه. بله، با سلام و درود خدمت شما و بینندگان محترم برنامه‌تون. متاسفانه شرایط بحرانی کرونا در ایران روز به روز داره بدتر میشه. آمار مرگ و میر متاسفانه هی داره بیشتر میشه و انتظار میره حتی در 1 یا 2 هفته آینده بیشتر هم بشه. و باز باید توجه کنیم که حتی طبق صحبت‌هایی که مسئولین پزشکی ایران کردن، مثل رئیس سازمان نظام پزشکی، میزان مرگ و میر و تلفاتی که ما در ایران داریم چیزی حدود 3 برابر آمار رسمی دولت. و تصور من اینه که این مشکلات به هر حال فقط و فقط ناشی از این هستن که بهداشت و درمان در ایران ما سیاست زده شده. افرادی بسیار ناکارآمد که متأثر از آدم‌های نابلد هستند، از روحانیون، از مراجع تقلید، از علمای حالا امامان جمعه، اینها در امر بهداشت و سلامت دخالت می‌کنند. ببینید، از ابتدای شروع کووید در ایران از اوایل دی ماه 98 هیچ استراتژی دقیقی ندیدیم. در واقع مسئولین بهداشت و درمان ما به روز زندگی کردن. امروز اگر یه مشکلی فکر کردن حالا چیکار کنیم، یه مختصری این مشکل امروز حل شه. و این نداشتن یک استراتژی مناسب باعث شده که الان به این مرحله از فاجعه برسیم. شما اگر آمار کشورهای مختلف رو میزان مرگ و میر نگاه کنید، الان آمریکا بیشترین مرگ و میر رو داشته، هند بعد از آمریکا قرار میگیره و برزیل رتبه 3 رو داره. در آمار سازمان جهانی بهداشت ایران رتبه 12 رو داره. ولی با توجه به اینکه همه ما میدونیم که آمار واقعی در ایران چیزی حدود 3 برابر آمار رسمی وزارت بهداشت، متاسفانه ایران جایگاه بسیار بدی در رتبه 4 مرگ و میر کرونا قرار میگیره و این یقینا حق این مردم و حق کشوری ثروتمند مثل ایران و مردم بزرگی مثل ایران نیست. ممنونم از شما دکتر مازیار اشرفیان بناب از ساندرلند با ما. اما یک خبر دیگه از ایران. امروز آخرین جلسه دولت 12 برگزار شد. حسن روحانی در این آخرین جلسه هیئت دولت گفت که میتونستیم تحریم ها رو برداریم اما نگذاشتن و اینکه بخشی از واقعیت ها رو به مردم نگفتیم. نطق من در جمع هیئت دولت هم آخرین سخن و نطقی است که من با مردم دارم. آنچه واقعیت بود ما به مردم گفتیم. البته بخشی از واقعیت رو نگفتیم به مردم و از نظر من نمیشد اونها رو بگیم. محمد جواد ظریف هم در حاشیه این جلسه به خبرنگاران گفت که ما متحدی نداریم اما به نزدیکترین متحد در روابط بین الملل هم نمیشه اعتماد کرد. ما به هیچ کس نباید اعتماد کنیم. روابط بین الملل محل اعتماد نیست. نمیشه به نزدیکترین همسایه، به نزدیکترین دوست، به نزدیکترین متحد، ما که متحد نداریم ولی به نزدیکترین متحد در روابط بین الملل هم نمیشود اعتماد کرد. همکارم مرتضی کاظمیان اینجا در استودیو با ماست. شبیه سخنرانی پیروزی بود یا شکست بود یا چیزی این وسط؟
مثل همیشه با یک اعتماد به نفس بدون اعتنا به واقعیت‌های بیرونی و البته بدون استفاده از این آخرین فرصتی که در اختیار داشت آقای روحانی، به نظر میرسه که هیچ کدام از رؤسای جمهور در تاریخ جمهوری اسلامی یک چنین موقعیتی نداشتن. یعنی حتی احمدی نژاد در پایان دولت دومش بالاخره پشتوانه مردمی داشت، اما آقای روحانی به نظر از اینجا مانده و از آنجا رونده است. یعنی نه دیگه در چشم آقای خامنه‌ای و هستی سخت قدرت در جمهوری اسلامی اون منزلت و جایگاهی داره که بتونه به فردای بهتر فکر کنه. حداکثر میره به گورستان فیل‌ها در مجمع تشخیص مصلحت نظام، یک عضو معمولی خواهد بود در کنار دیگران. یا اینکه از طرف مقابل هم در چشم جامعه مدنی، در چشم کسانی که بهش رأی دادن، فراموش نکنیم انتخابات 92 بیش از 18 میلیون رأی آورد، انتخابات 96 بیش از 23 میلیون، اما با یک ریزش معنیداری روبرو شده. امروز آقای روحانی همه چی رو انداخت گردن جنگ اقتصادی، تحریم‌ها، به تعبیر خودش جنگ اقتصادی، بحران کرونا و خشکسالی، اما دیگه نگفت که چطور رابطه خودش با جامعه قطع شد. حتی حاضر به یک عذرخواهی جدی و عمیق هم نشد. دست کم در رابطه با سرکوب شدگان در آبان 98، کسانی که وزارت کشور روحانی هم پذیرفت شلیک کردن به نه فقط پای اونها بلکه به سر اونها، و در رابطه با اون حادثه سرنگونی هواپیمای اوکراینی یا اتفاقات دیگه. جالبه حتی مثلا در رابطه با طرح تحول سلامت که معاون وزارت کار رفاه آقای میدری هم میگه طرح شکست خورده است، از اون هم تجلیل کرد. با یک اعتماد به نفسی کاملا دفاع کرد از دولت خودش، در حالی که کاملا در یک موقعیتی ایستاده روحانی که خیلی از حامیانش الان تبدیل شدن به منتقدینش و کسانی که پذیرفتن روحانی به نوعی حاکمیت رو رویکردهاشو و اینکه بیست کنار آقای خامنه‌ای، سپاه پاسداران ترجیح داد به ایستادن در کنار جامعه. من همینجا اشاره کنم شاید کسی که از این فرصت طلایی آخرین روز استفاده کرد آقای ظریف بود که بعد از 3 ماه غیبت، همونطور که در این فایل صوتی هم شنیدیم، به نوع یک نقدی رو متوجه آقای خامنه‌ای کرد. هفته پیش آقای خامنه‌ای گفت که دولت درس بگیریم از این دولت که اعتماد کرد به غرب. ظریف گفت نه، ما اعتماد نکردیم و هیچ کدام از کارگزاران دیپلماسی و البته یک تعریضی داشت، اینکه حتی به نزدیکترین همسایه‌مون و متحدمون هم نباید اعتماد کرد. جایی که آقای خامنه‌ای به نظر میرسه همه تخم مرغاشو گذاشته در سبد اعتماد به روسیه و چین، اینجا بود که ظریف تعریضی داشت با آقای خامنه‌ای و البته اشاره کرد که باید به مردم تکیه کرد، باید به مردم اعتماد کرد. چیزی که البته جالب، خود آقای ظریف هم در نهایت در مقام یک دیپلمات ایستاد و توجیه کرد سیاست خارجی جمهوری اسلامی رو و رفتارهاشو، و یک جاهایی هم البته طبیعتاً دروغ گفت یا واقعیت‌ها رو تحریف کرد، حقیقت رو پنهان کرد. این همون جایی بود که حتی ظریف هم از چشم بسیاری از حامیان دولت روحانی افتاد و اون هم البته به همون سرنوشتی دچار شد که روحانی دچار شد. یعنی عملاً جزء مغضوبین آقای خامنه‌ای شد و در سوی مقابل هم در جامعه مورد انتقادهای جدی قرار گرفت. ممنونم از تو مرتضی کاظمیان، همکارم اینجا در استودیو با ما. خبری فوری داریم. دقایق پیش بریتانیا حمله به نفتکش اسرائیلی رو که یک شهروند این کشور هم جزء خدمه اون بوده محکوم کرده. دولت بریتانیا گفته که شواهد فعلی نشون میده که به احتمال زیاد ایران پشت این حمله بوده. بریتانیا گفته که با شرکاش تلاش خواهد کرد تا ایران رو محکوم بکنه. این خبری است که دقایق پیش منتشر شده و همونطور که بهتون گفتم دومینیک راب وزیر خارجه بریتانیا گفته که شواهد امن نشون میده که به نظر میاد که دولت جمهوری اسلامی ایران پشت حمله به کشتی اسرائیلی باشه که با پرچم لیبریا در نزدیکی آبهای عمان مورد حمله پهپادی به نظر میاد قرار گرفته و 2 شهروند اروپایی، یکی رومانیایی و یکی بریتانیایی هم در جریان این حمله کشته شدند. بیننده تیتر اول یک شنبه هستید. نگاهی دوباره بندازیم به سرخط خبرهای مهم امروز. نفتالی بنت نخست وزیر اسرائیل در واکنش به حمله به نفتکش اسرائیلی در دریای عمان گفته ایران اشتباهی بزرگ کرده و میدونیم که به شیوه خودمون چه درسی به ایران بدیم. وزارت امور خارجه ایران دست داشتن ایران در حمله به این نفتکش رو رد کرده و این رو اتهام زنی واهی علیه ایران خونده. بریتانیا همین حمله رو محکوم کرده. در آخرین جلسه دولت 12 حسن روحانی رئیس جمهوری ایران گفته میتونستیم تحریم ها رو برداریم اما نذاشتن. وزیر خارجه جواد ظریف هم گفته به هیچ کس اعتماد نداریم و متحدی هم در روابط بین الملل نداریم.
تعداد قربانیان آتش‌سوزی مناطق جنگلی ترکیه به 6 نفر رسیده. نیروهای امداد و آتش نشانی در تلاش برای خاموش کردن آتشن. ایران هم کمک‌هایی فرستاده. تا دقایق دیگه خبرنگارمون در ترکیه از تاثیر این آتش‌سوزی بر سفرهای ایرانی‌ها به ترکیه میگه. و تصاویر ماهواره جدید از چین نشون میده که این کشور در حال ساخت دست کم 250 سوله موشکی. همین ایالات متحده رو نگران توسعه برنامه‌های هسته‌ای چین کرده. پژوهشگران در فدراسیون دانشمندان آمریکا با استفاده از تصاویر ماهواره‌ای برآورد کردند که چین در حال ساخت دست کم 250 سوله موشکی. پیشتر گزارش شده بود که چین در حال اتمام مراحل ساخت 120 سوله موشکی در منطقه یومن در استان گانسو. حالا گزارش شده که چین در حال ساخت دومین مجموعه سوله‌های موشکی در 380 کیلومتری شمال غرب مجموعه قبلی. گفته شده که این سوله‌های موشکی هنوز در مراحل ابتدایی و از مارس 2021 ساخت و ساز در اونجا شروع شده، اما با سرعت در حال پیشرفته. آشیانه‌ها روی 14 سوله مستقر شدند و زمین‌های اطراف هم برای احداث 19 سوله دیگه پاکسازی شده. گفته میشه سوله‌های این مجموعه در نهایت ممکنه به 110 تا برسه. تصاویر ماهواره‌ای نشون میده که این سوله‌ها با طراحی دقیق دارن ساخته میشن و حدود 3 کیلومتر با هم فاصله دارن. نحوه ساخت این سوله‌ها خیلی شبیه 120 سوله قبلی در شهر یومن و 12 سوله آزمایشی در منطقه خودمختار مغولستان داخلی در شمال چین و مثل مجموعه یومن حدود 800 کیلومتر مربع وسعت داره. گفته میشه ساخت این سوله‌های موشکی مهمترین اقدام راهبردی حزب کمونیست چین برای گسترش زرادخانه هسته‌ای این کشور. با این حساب با 120 سوله در یومن، 110 سوله در حامی، 12 سوله دیگه در جیلانتا و احتمالاً تعدادی دیگه در مناطقی که موشک‌های قاره‌پیمای هسته‌ای چین مستقرن، سوله‌های موشکی این کشور قراره به حدود 250 تا برسه. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن با ماست. آقای ندیمی، همچنان که ایالات متحده تمرکز سیاست خارجیش داره به آسیا و به خصوص چین متمایل تر میشه، به نظر میاد که نگرانی هاش هم از توسعه برنامه‌های چین الان دلیلی دارن براش که افزایش پیدا کنه. بله، چین تا حالا استراتژی اتمی خیلی تهاجمی یا پیچیده‌ای نداشته. تعداد کلاه‌های اتمیش در مقایسه با آمریکا و روسیه به نسبت کمتر بوده. چیزی حدود بسته به تخمین‌های مختلف 200 تا 350 تا کلاهک هسته‌ای داره، 50 تا 75 تا موشک قاره‌پیما، 4 تا زیردریایی اتمی با توانایی شلیک موشک‌های اتمی و همینطور آنچنان هم بمب افکن‌های هسته‌ای نداشته. ولی چین داره به سرعت پیش میره به سمت اینکه به یک قدرت نظامی همتراز با ایالات متحده و حتی از جهاتی نیرومندتر از ایالات متحده تا 2050 تبدیل بشه. پنتاگون برآورد کرده که تا حدود 10 سال آینده تعداد کلاهک‌های هسته‌ای چین 2 برابر خواهد شد. بنابراین آمریکا خیلی نگرانه از این سرعت زیاد چین در اتمی شدن. خب میدونیم که چین و آمریکا هم در قرارداد کاهش تسلیحات هسته‌ای مثل آمریکا و روسیه ندارن و آمریکا به دنبال این هستش که بتونه یه راهی پیدا بکنه که چین رو هم بگنجونه در قراردادهای موجود. ولی خب چین به سرعت داره پیش میره، میخواد که سیلوهای بیشتری بسازه که بتونه تعداد بیشتری از موشک‌های DF-41 اتمی به نسبت جدید خودش رو در این سیلوها مستقر بکنه. تا حالا چین 18 تا 20 تا سیلو اتمی بیشتر نداشته که موشک‌های قدیمیش اونجا مستقر بودن، بیشتر متکی بوده به کامیون‌هایی که از داخل تونل‌ها و غارها اینا پنهان می شدن. حالا میخواد با ساختن این سیلوها توانایی پاسخ اتمی خودش به حمله اول آمریکا رو بالاتر ببره و بقای اینا رو بیشتر بکنه. خب بحث‌های زیادی هستش که کدومی که از این شیوه ها بقای بیشتری دارن، ولی به نظر میرسه که چین میخواد که با افزایش تعداد سیلوهای موشک‌های DF-41 خودش بتونه در مقابل حملات اول آمریکا مقاومت بکنه و بتونه موشک‌های به تعداد کافی به آمریکا در جواب شلیک کنه. آقای ندیمی، ولی چه اهرم ایالات متحده داره؟ چینی‌ها طبیعتاً خواهند گفتش که اگر روسیه که زمانی یک ابرقدرت بود اینقدر سلاح هسته‌ای داره، چرا چین که الان دیگه در آستانه ابرقدرت شدن هست نداشته باشه؟
خب به هر حال قدرت‌های هسته‌ای سعی می‌کنن که حفظ بکنن برتری هسته‌ای خودشون رو. آمریکا چیزی بین 3800 تا 5800 تا کلک اتمی داره. در هر زمانی 1300 تا از اینا آماده شلیک هستن، از بمب افکن‌های اتمی، زیردریایی‌ها و همینطور سیلوهای زیرزمینی. خب آمریکا می‌خواد که این برتری خودش رو حفظ بکنه و در این حال اتمی شدن افزایش قدرت اتمی چین طبیعتاً نوع پاسخ آمریکا به بحران‌های آینده در منطقه پاسیفیک و همینطور تایوان در دریای چین جنوبی مسلماً تحت تاثیر قرار خواهد داد و آمریکا سعی می‌کنه که چین رو هم بیاره در قراردادهای اتمی محدود بکنه توان اتمی آینده چین. فرزین ندیمی از واشنگتن دی سی، ممنونم از شما. کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان میگه در 6 ماه نخست سال میلادی جاری تلفات غیر نظامیان در این کشور نسبت به سال قبل 80% افزایش داشته. این در حالیه که جنگ بین نیروهای دولتی و طالبان همچنان ادامه داره. همزمان بعضی از نمایندگان مجلس و چهره‌های سیاسی کویت با انتقال مترجمان افغان همکار با نیروهای ارتش آمریکا در افغانستان به کویت مخالفت کردند. حسین احسانی، پژوهشگر مسائل خاورمیانه از کابل با ماست. آقای احسانی، پیش از همه میخوام ازتون در مورد تازه ترین وضعیت در افغانستان بپرسم. تصویری که داره از کابل و شهرهای دیگر افغانستان میاد خیلی تصویر روشنی نیست این روزها. سلام به شما و به بینندگان شما. چیزی که فعلا در جریان است که یک جنگ فرسایشی بین نیروهای افغانستان و نیروهای گروه طالبان فعلا شدت گرفته. بر مبنای همین جنگ فرسایشی و عمدتاً او یک تبلیغاتی که برای فتح کابل یا فتح افغانستان از طرف گروه طالبان وجود داره، یک فضای ترس و هراس شکل گرفته. منتها یک امیدواری و نقطه امیدواری که فعلا وجود داره همکاری سه قوه یا سه نهاد با در جریان جنگ افغانستان است. قوه اول قوه نیروهای دولتی افغانستان، قوه دوم قوه خیزش‌های مردمی یا دفاع مردمی و قوه سوم نیروهای هوایی افغانستان که بسیار از مردم هم اعتمادی که داره به نیروهای افغان و خیزش‌های مردمی باعث شده که او یک اعتمادی برایشان به وجود بیاید. اما چگونه این مسائل، یعنی بعد از خروج نیروهای آمریکایی، چگونه این مسائل به وجود آمد؟ ببینید وقتی که خروج نیروهای آمریکایی و نیروهای خارجی از افغانستان خارج شدن، اول اینکه یک اعتماد به نفس بسیار کاذب در میان گروه‌های تروریستی و بخصوص گروه طالبان به وجود آمد و ایده‌ها و تبلیغات را حاوی مفاهیمی مثل ختم اشغال، مثل ختم جهاد، مثل خروج نیروهای آمریکایی و نیروهای اجنبی و نیروهای بیگانه از افغانستان رقم خورد که این اعتماد به نفس بسیار بالایی را به طالبان داد که خب اگر که ما میتوانیم نیروهای آمریکایی را از افغانستان خارج کنیم، به طب پس میتوانیم که کابل را فتح کنیم و او ایدئولوژی الفتحی که آنها در ذهن خودشان گسترش دادن. نکته دومی است که طالبان در این جنگ تنها نیستند. جنگی که فعلا جریان داره با همکاری و حضور پرقدرت و بالقوه و بالفعل نیروهای بنیادگرای مسلح اسلامی دیگر جریان داره و شما وقتی که به گزارش اخیر سازمان ملل متحد و شورای امنیت مراجعه کنید می‌بینید که وضعیتی که فعلا جریان داره در داخل افغانستان و همکاری گروه‌های تروریستی با گروه طالبان است و در نهایت ماجرا چیزی که مهم است این است که عدم یک پارچگی طالبان است. یک پارچگی طالبان فعلا شوراهای متعدد نظامی داره که هر کدام از شوراها وظایف و دستورات مشخصی را از اون طرف مرزهای افغانستان میده و این وضعیت جنگ مغلق‌تر کرده. ممنونم از شما. حسین احسانی، پژوهشگر مسائل خاورمیانه از کابل با ما. در این روزهای گذشته آتش‌سوزی‌های گسترده‌ای در بخش‌های مختلفی از دنیا از جمله مناطق مختلفی در آمریکا گزارش شده. تصاویری که تا لحظات دیگه پشت سر من روی دیوار می‌بینید مربوط به آتش‌سوزی بزرگ دیکسی در ایالت کالیفرنیا که از جمعه شکل گرفته و به دلیل خشکی هوا گسترش زیادی پیدا کرده و زندگی بیش از 10,000 نفر از ساکنان این مناطق رو تهدید می‌کنه. دیکسی در حال پیشروی به سمت خطوط انتقال برق و ممکنه که این مناطق با قطعی برق هم مواجه بشن. آتش‌سوزی در جنگل‌های یونان
هم همچنان ادامه داره. صدها نیروی آتش نشان و هواپیماهای اطفای حریق در تلاشن که این آتش سوزی رو که چند روز شروع شده خاموش کنن. هوای خشک و باد شدید و گرم دامنه حریق رو در این مناطق گسترش میده. بسیاری از ساکنان محلی هم تخلیه و به اماکن امن منتقل شدن. در همسایگی یونان هم در ترکیه آتش سوزی های گسترده در مناطق جنگلی در 21 استان این کشور از روز چهارشنبه شروع شده. تا الان دست کم 6 نفر کشته شدند. آتش به مناطق مسکونی و گردشگری سواحل جنوب غربی ترکیه هم رسیده و باعث تخلیه گردشگران خارجی از اقامتگاه‌ها شده. تلاش بیش از 4000 آتش نشان به کمک هواپیما و هلیکوپتر برای اطفای حریق در حاشیه دریای اژه و مدیترانه ادامه داره. کمک‌های بین‌المللی هم به ترکیه ارسال شده و ایران هم برای اطفای این حریق هواپیمای آبپاش به ترکیه فرستاده. لیلی نیکفر همکارم از استانبول با ماست. لیلی، از تازه‌ترین وضعیت این آتش سوزی گسترده بگو که هم برای خود ترکیه تاثیرگذار بوده، هم برای مسافرانی که از نقاط مختلف دنیا طبیعتاً از ایران هم به اونجا میرن. اول اینو بگم که دقایق پیش یک خبری منتشر شد که یک گروهی هست به نام فرزندان آتش که ترکیه ادعا میکنه این گروه زیر شاخه‌ای از گروه حزب کارگران کردستان هست. با انتشار یک تصویری گفتن که مسئولیت این در واقع آتش سوزی ها به عهده گروه ما بوده، اما برای اثبات این ادعاشون هیچ مدرکی ارائه نکردن. پیشتر سال گذشته وزیر کشور ترکیه یک اخطاری داده بود، یک هشداری داده بود که خیلی جدی نگیرید، که گروه PKK سعی داره که این آتش سوزی‌هایی که به صورت طبیعی در واقع ایجاد میشه رو بخواد اعتبارش رو به نام خودش ثبت کنه. اما از آغاز این آتش سوزی‌های جدید احتمال دست داشتن PKK از طرف ترکیه مطرح شده و گفتن که اون در حال بررسیه. اما برگردیم به بحث توریست ها. در بخش بودروم بیشتر در حاشیه جنگل ها هتل هایی وجود داشته که از 2 روز گذشته شروع کردن به تخلیه کردن مسافرها. بزرگترین این هتل ها هتلی هست به نام تایتانیک دلوکس که بیش از 4500 توریست در اونجا اقامت داشتن. این هتل و چند هتل نزدیکش گفتن که ما مهمان هامون و مسافرهامون رو از طریق دریا و توسط قایق ها تخلیه کردیم، اما بعد از اینکه آتش سوزی منطقه خاموش شده کسانی که حاضر بودن دوباره به هتل برگشتن و به اقامتشون ادامه دادن. هتل ها آسیب جدی ندیدن، در واقع هتل تایتانیک دلوکس و هتل‌های همجوارش آسیبی از آتش سوزی ندیدن، اما به خاطر اون رعبی که ایجاد شده بود بعضی از مسافرها حاضر نشدن برگردن. در منطقه مارماریس هم در واقع یک دهکده‌های توریستی وجود داره که اونها تخلیه شدن به خاطر دودی که از جنگل‌ها وارد این هتل‌ها شده بود. خیلی ها رو من دیدم از توریست‌های خارجی که در توییتر نوشته بودن که نگران بوکینگ هاشون هستن که به زودی قراره به ترکیه برن و به این فکر افتادن که کنسل کنند. در لیست فرودگاه‌های بین‌المللی وقتی نگاه می‌کنیم هواپیماهایی که از استانبول قرار بوده ترانزیت بشن به بودروم و یا پروازهای بین‌المللی که مستقیم قرار بوده به بودروم برن، چند هواپیمایی مثل هواپیمایی‌های اوکراین یا ایتالیا و صربستان پروازهاشون رو کنسل کردن و یا به تعویق انداختن. فعلا در حال حاضر هیچ گزارشی دریافت نشده که هیچ کدوم از گردشگران آسیب دیدن، اما خب طبیعتاً یک ترس و وحشتی ایجاد شده به خاطر اینکه منطقه رو ناامن میدونن و ممکنه بعضیا از اقامتشون فعلا صرف نظر کنن. لیلی نیکفر همکارم در استانبول ترکیه، ممنونم از تو. دیروز جلال ستاری پژوهشگر برجسته ایرانی درگذشت. جلال ستاری از پیشگامان پژوهش‌های فرهنگی و ادبی نوین در ایران بود و ده‌ها کتاب و مقاله در زمینه شناخت فرهنگ و ادبیات ایران و جهان تالیف و ترجمه کرده. البته بیشتر آثارش در زمینه پژوهش در اسطوره‌های ملل و تحلیل روانشناختی افسانه‌های کهن بوده، تا جایی که میشه اون رو اسطوره شناسی در ایران لقب داد. اهمیت کارنامه جلال ستاری هم بیشتر از بابت همین پژوهش هاست. اما خود این اسطوره‌ها و افسانه‌های کهن واقعاً چه اهمیتی برای آدم‌های امروزی دارن؟ من جواب این رو نمیدونم، اما همکارم پیام یزدانجو که خودش نویسنده و مترجم هست میدونم که جواب قانع کننده‌ای برای ما خواهد داشت. خب فرداد، به نظرم میاد که اسطوره‌ها و افسانه‌های کهن 2 وجه برجسته یا 2 ویژگی دارن. وجه اول این هست که اینها داستان هستند و میدونیم که انسان موجودی است اصولاً داستان دوست و خوندن اینها سرگرم کننده است و لذت بخشه و
در همین داستان‌ها الگوهایی وجود داره که تا همین امروز هم روایت‌های دیگه‌ای بر اساسش ساخته میشه، الگوهایی که بهش میگیم کهن الگو در این روایت‌های اسطوره‌ای هستند. وجه دوم ماجرا این هست که این اسطوره‌ها و افسانه‌های کهن در واقع پاسخ‌هایی هستند یا تلاش‌هایی هستند از طرف انسان‌های اولیه، از طرف نیاکان ما برای اینکه به یک سری پرسش‌های بنیادین پاسخ بدن، مسائلی که همیشه بشر رو از همون ابتدای خلقت ذهنش رو درگیر کرده بوده و هنوز هم درگیرش هست، مثل این که دنیا چطور به وجود اومد، هستی چطور شکل گرفت، انسان چطور به وجود اومد، مسائلی مثل معنای زندگی، مثل مرگ. و وقتی که ما این اسطوره‌ها و افسانه‌های ملل مختلف رو می‌خونیم می‌بینیم که چقدر پاسخ‌های متفاوتی به این پرسش‌ها داده شده و این میتونه به ما کمک کنه که شاید از ما انسان‌های آگاه‌تر و فروتن‌تری بسازه وقتی که ببینیم در طول تاریخ چقدر پاسخ‌های متفاوت به این پرسش‌ها داده شده که در این حال خیلی هم با هم شباهت دارن و شاید اون وقت به این فکر کنیم که دیگه اون چیزی که ما امروز بهش اعتقاد داریم تنها جواب ممکن یا تنها جواب درست به این سوال‌های دیرینه نیست. 1 دقیقه و خورده تقریبا فرصت داریم، فرصت نیست به همه اسطوره‌ها بپردازیم ولی به یکیشون اشاره بکن. خب یکی از اسطوره‌هایی که اتفاقا خود آقای ستاری هم آثار پژوهشی متعددی دربارش داره تالیف و ترجمه، اسطوره گیلگمش هست که اسطوره‌ای است متعلق به منطقه خاورمیانه در دوران باستان. روایت‌های متعددی ازش وجود داره ولی شکل کلی داستان این هست که در دوران قدیم پادشاهی وجود داشت پرقدرت و ستمگر به اسم گیلگمش که مردم از دستش خسته شده بودند و به خدایان شکایت کردند و خدایان پهلوانی رو خلق کردند به اسم انکیدو برای اینکه بیاد با گیلگمش مبارزه کنه و شکستش بده. اینها با هم مبارزه کردند اما خیلی زود با هم دوست شدن، برادر شدن و به نبردهای حماسی رفتن با هم دیگه و کارهایی کردن که خدایان ناخشنود شدن و اونها را مجازات کردن. مجازات این بود که انکیدو مریض شد و مرد و در نتیجه گیلگمش به شدت متأثر بود و ناراحت و به دنبال این رفت که گیاه جاودانگی رو پیدا کنه تا دست کم خودش نمیره و خدایان بارها بهش هشدار دادن که همچین تلاشی امکان پذیر نیست و بشر به هر حال میمیره. اما گیلگمش ادامه داد، گیاه رو پیدا کرد و در نهایت گیاه رو از دست داد و مرد و به تعبیر این روایت ها بهره آدمی به او هم رسید. فهمه یزدانجو، خیلی ممنونم از تو. متاسفانه فرصت ما کوتاه است، نتونستیم بیشتر از این ازت استفاده کنیم. مرسی. به پایان تیتر اول امشب. تیتر اول بعدی فردا خواهد بود ساعت 8 شب به وقت تهران.